به نام خالق هستی، انسان در جستجوی معنا، ناکامی وجودی. ناکامی وجودی، معناخواهی انسان ممکن است با ناکامی مواجه گردد که لگوتراپی آن را ناکامی وجود می‌نامد. واژه وجود به 3 صورت به کار برده می شود که عبارتند از 1. خود وجود به ویژه حالت وجودی انسان. 2. معنای وجود. 3. کوشش برای یافتن معنای واقعی در زندگی شخصی که همان معناخواهی است. ناکامی وجودی می تواند سبب ظهور نوروزها گردد. برای اینکه نوروزها لگوتراپی واژه نئوژنیک یا اندیشه زاد را به کار برده است که متفاوت از نوع دیگر، یعنی نوروزهای روانزاد یا سایکوژنیک است. واژه نئوژنیک در اصل اصطلاحی مشتق از روانشناسی نیست، بلکه از کلمه نوس یونانی که معنی اندیشه است ریشه گرفته و یکی از اصطلاحات ویژه لگوتراپی است. این واژه به چیزهایی اطلاق می شود که با وجود روحانی فرد مربوط است. باید توجه داشت که در لگوتراپی کلمه روحانی با معنای اخص آن در مذهب تفاوت دارد و به بعد ویژه‌ای از انسان اطلاق می شود. نوروزهای نئوژنیک یا اندیشه زاد. علت ایجاد و ظهور نوروزهای نئوژنیک تعارض و کشش بین سائقه ها و غرایز نیست، بلکه حاصل برخورد ارزش هاست. به واژه‌ای دیگر، تعارضات اخلاقی و حتی آشکارتر بگویم مشکلات روحانی علت اصلی ایجاد این دسته از نوروز هاست. در این گونه موارد ناکامی وجودی نقش اصلی را ایفا می کند. پرواضح است که روش‌های رایج رواندرمانی در درمان نوروزهای نئوژنیک موفق نیستند و باید به لگوتراپی روی آورند، روشی که به خود جرأت داده است در ابعاد روحانی وجود انسان نیز رسوخ کند. در حقیقت لوگوس در زبان یونانی فقط به معنی اطلاق نمی شود، بلکه روح هم معنی می دهد. رویارویی با مسائلی که جنبه روحانی دارد، مانند آرزویی داشتن زندگی پرمعنا یا ناکامی و سرخوردگی ناشی از نرسیدن به این آرزو، همه در حیطه و قلمرو لگوتراپی است و از دیدگاه روحانی به مقابله با آن برمیخیزد. لگوتراپی به جای اینکه به تعقیب عوامل و ریشه‌های ناآگاهانه مسائل فرد در ارتباط با غرایز و سائق‌ها بپردازد، با مسائل روحانی فرد به طور صادقانه و خستگی ناپذیر برخورد می‌کند. اگر درمانگر نتوانست بین ابعاد روحانی و غرایز وجه تمایزی ببیند، با سرخوردگی بسیار خطرناکی روبرو خواهد شد. اجازه بدهید در این مورد خاطره ای را برایتان بازگو کنم. الان که تا اینجا اومدی، بهتره که منو لایک کنی، به هم انرژی بدی، این کانال رو با دوستانت به اشتراک بذاری و توی قسمت کامنت ها برام کامنت بذاری که چه کتابی میخوای خونده بشه. یکی از مقامات عالی رتبه سیاسی آمریکا روزی به مطب من در وین آمد تا رواندرمانی خود را که 5 سال پیش با یک روانکاو در شهر نیویورک آغاز کرده بود و پیگیری کند. پیش از هر چیز از او پرسیدم چرا به این فکر افتاده است که میبایست روانکاو شود. اصلا چرا روانکاوی را آغاز کرده است؟ استنتاج من از گفته او این بود که حرفه خود را دوست نداشت و تحمل سیاست‌های خارجی آمریکا برایش دشوار بود. روانکاو کراکر به او گفته بود که مشکل واقعی او در ارتباط با پدرش است و لازم است با پدرش کنار بیاید.
زیرا دولت آمریکا برای او به صورت جایگزینی از قدرت مافوق درآمده است که با تصویر پدر جابجا شده است. نارضایتی شغلی او به واسطه نفرتی بود که به طور ناخودآگاه نسبت به پدر داشت. به وسیله درمان که مدت 5 سال به درازا کشید، بیمار به مرور زمان و در اثر تکرار می رفت که تعبیر و تفسیر درمانگر را بپذیرد و دیگر توان آن را نداشت که جنگل حقیقت را از ورای درختان خیالی و تصورات قراردادی ببیند. پس از چند جلسه مصاحبه مشخص گردید که شغل او موجب ناکامی معنی جوییش گردیده بود و آرزو داشت که شغل دیگری برگزیند. دلیل وجود نداشت که این کار را نکند. از این رو استعفا داد و دنبال کار دیگری رفت که علاقه بیشتری داشت و نتیجه نیز رضایت بخش بود. او اخیراً به من اطلاع داد که مدت 5 سال است که در شغل جدید مشغول کار است و از زندگی بسیار خوشنود است. من تصور نمی کنم که این فرد یک بیمار نوروتیک بود. به عقیده من او نه به روانکاوی نیاز داشت و نه حتی به لگوتراپی، زیرا او اصولاً بیمار نبود. وجود تعارضی در فرد الزاماً دلیل بر نوروتیک بودن او نیست. تعارضات و رنج و درد هرگز نباید تصور کرد که هر درد و رنجی منشأ نوروزها و نشانه‌های بیماری‌های عصبی است. این دردها و رنجها حتی ممکن است سبب پیشرفت انسان نیز گردد، به ویژه که اگر این درد و رنج از ناکامی وجودی سرچشمه گرفته باشد. من به شدت انکار می کنم که جستجوی انسان برای یافتن معنی وجودی، یعنی هستی خود، و یا حتی تردید او در این باره نتیجه بیماری و یا موجب بیماری باشد. ناکامی وجودی نه خود نوعی بیماری است و نه بیماریزا. نگرانی انسان درباره ارزش زندگی و ارجی که به این مسئله می نهد و حتی یأس و ناامیدی که از این راه عاید او می شود یک پریشانی روحانی می تواند باشد، ولی به هیچ عنوان یک بیمار روانی نیست. اگر پزشک این پریشانی روحانی را به بیماری روانی تعبیر کند، ناامیدی‌های وجودی را زیر انبوهی از داروهای مسکن پنهان و مدفون خواهد کرد، در حالی که وظیفه واقعی او ایجاب می کند که بیمار خود را در طول مدت این بودن وجودی در راه تحول و کمال یاری کند. این وظیفه لگوتراپی است که بیمار را در یافتن معنا در زندگی، اندیشه‌های پنهانی وجود و معنای نهفته آن یاری کند. لگوتراپی در این حد یک روش تحلیلی است و از این رو همانند روانکاوی عمل می کند. گرچه لگوتراپی در تلاش خود برای آشکار ساختن محتوای ناخودآگاه مساعی خود را به حقیقت غریزی محدود نمی کند، بلکه به حقایق روحانی از جمله معنی بالقوه وجودی انسان که میبایست تحقق پذیرد هم چنین معنی جویی انسان توجه کامل دارد. هر تحلیل و کنکاشی حتی اگر به ابعاد روحانی و اندیشه زای نیز توجهی نداشته باشد، با این حال در روند درمانی خود می‌کوشد بیمار را از آرزوهای واقعی که در ژرفای وجود اوست آگاه سازد. اما فوق لگوتراپی یا روانکاوی در این است که لگوتراپی انسان را موجودی می‌شناسد که توجه ویژه‌ای به یافتن معنی در زندگی و شکوفایی ارزش‌ها دارد، نه اینکه صرفاً به دنبال ارضای سائقه‌ها و غرایز فطری و یا خواسته ها و تعارضات نهاد، خود و فراخود و هماهنگی و انطباق با محیط و جامعه باشد.
پویایی اندیشه‌ای 1. باید در نظر داشت که تلاش انسان در راه جستن معنا و ارزش وجودی او در زندگی همیشه موجب تعادل نیست و ممکن است تنش‌زا باشد، اما همیشه تنش لازمه و جزء لاینفک بهداشت روان است. من به جرأت میگویم که در دنیا چیزی وجود ندارد که به انسان بیشتر از یافتن معنی وجودی خود در زندگی یاری کند. در این گفته نیچه حکمتی عظیم نهفته است که کسی که چرای زندگی را یافته است با هر چگونگی خواهد ساخت. این جمله باید به صورت شعاری در درمان بیماری‌های روانی مورد نظر قرار بگیرد. در اردوگاه کار اجباری نازی‌ها این نکته به خوبی به اثبات رسید که همه کسانی که تصور می‌کردند کار و وظیفه‌ای در انتظارشان است، شانس بیشتری برای زنده ماندن داشتند. این نکته بعدها توسط متخصصین آمریکایی در ژاپن و کره نیز به اثبات رسید. در مورد خود من وقتی مرا به اردوگاه اسیران آشویتس بردند، دست نویس کتابی را که برای چاپ آماده می کردم و به همراه داشتم از من گرفتند. میل بی حد من برای بازنویسی دوباره آن مطالب معنایی شد که سختی‌های اسارت را راحت‌تر تحمل کنم و از آن محیط خشونتبار اردوگاه جان سالم به در ببرم. زمانی که در تب تیفوس می‌سوختم، روی تکه کاغذی یادداشت برمی داشتم که تا اگر روزی آزاد شدم بتوانم کتابم را چاپ کنم. در تنگناهای زندان باواریا این انگیزه امید به آزادی را در دلم شکوفا می‌کرد و به همین دلیل هرگز در دره یأس و خودباختگی سقوط نکردم. به این ترتیب مشاهده می‌گردد که بهداشت روانی مستلزم اندازه‌ای از تنش است. تنش بین آنچه که بدان دست یافته و آنچه که باید بدان تحقق بخشد. تلاش در پر کردن شکاف آنچه که هست و آنچه که باید باشد. این تنش لازمه زندگی انسان است، پس نباید از دست و پنجه نرم کردن انسان در یافتن معنی بالقوه زندگی خود نگران باشیم. تنها به این وسیله است که معنی جویی او را بیدار می کند. به این ادعا که بهداشت روان بستگی به تعادل مطلق و یا بنابر اصطلاح بیولوژیک تعادل جانی دارد و یا اینکه لازمه بهداشت روان زندگی در مرحله رها از تنش است را برداشتی نادرست و خطرناک می‌دانیم. آنچه انسان لازم است تعادل و بی‌تنشی نیست، بلکه کوششی است که در راه رسیدن به هدفی شایسته درگیر آن می شود. آنچه انسان بدان نیاز دارد تنها رهایی و دفع تنش نیست که به هر قیمتی شده درصد آنچه آن برآید، بلکه پاسخ به معنی بالقوه‌ای است که در انتظار تحقق یافتن او را به سوی خود فرا می‌خواند. آنچه بشر نیاز دارد تعادل حیاتی نیست، بلکه چیزی است که من آن را پویای اندیشه‌ای نام نهادم. نیروی محرکه روحانی میان میدانی از تنش که در این قطب آن معنی و در قطب دیگر فردی که باید بدان معنی تحقق بخشد وجود دارد. فکر نکنید که این حقیقت تنها در موارد عادی صادق است و بس، بلکه در مورد بیماران عصبی حتی بیشتر صدق می کند. اگر معماری بخواهد سقف فرسوده ای را تعمیر کند، باری بر آن می افزاید که این امر موجب بهتر چسبیدن و اتصال بهتر اجزای این بنا می گردد. از این رو وقتی که درمانگر قصد یاری و پرورش بیمار خود را دارد، نباید از این وحشت داشته باشد که در راه آشنا کردن او با معنی زندگی باری بیشتر بر دوش او می‌گذارد.
اکنون که تأثیر مثبت معنی جویی آشکار شد، باید به تأثیرات مخرب دردی که امروزه بیماران بیشماری از آن شکوه می کنند بپردازیم که احساس کلی و غایه‌ای بی‌معنای زندگی است. این افراد چیزی را و معنایی را که به زندگی ارزش و تداوم می‌بخشد نمی‌شناسند. آنان طعمه خلأ درونی و پوچی زندگی شده‌اند. آنان اسیر و گرفتار موقعیتی هستند که من آن را خلأ وجودی نامیده‌ام. در قسمت بعد در مورد خلأ وجودی بیشتر میشنویم. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.